چی شد که بزرگترین امپراتوری جهان از بادیه نشین عرب شکست خورد؟ آیا ایرانی‌ها با آغوش باز اسلام رو پذیرفتن؟ آیین‌های کهن ایرانی‌ها چی بود و آیا ایرانی‌ها اسلام رو متناسب با آیین‌های کهن خودشون تغییر دادن؟ توی این ویدیو خلاصه کتاب دو قرن سکوت رو میگیم و در ادامه به این سوال‌ها پاسخ میدیم. با ما همراه باشید. سلام دوستان، توی این ویدیو میخوایم خلاصه کتاب دو قرن سکوت رو بگیم. لینک فایل صوتی این کتاب توی قسمت توضیحات قرار داده شده. این کتاب اولین بار توی سال 1330 چاپ شد و به سرعت نایاب شد، اما دکتر زرینکوب اجازه چاپ مجددش رو نداد. اون قصدش که کتاب رو ویرایش بکنه و به قول خودش از تعصبات جوانی خالی بکنه و تطبیق بیشتری بده با واقعیت کتاب رو. نسخه دوم توی سال 1336 چاپ شد و کتاب فعلی که توی دست ما هست هم از نسخه دوم هستش. مطالب این کتاب توی چند تا ویدیو براتون قرار داده میشه و این ویدیو درباره حکومت ساسانیا، ادیان ایرانیان قبل از اسلام و نحوه اتحاد ایران و یمن هستش. ساسانیا آخرین سلسله پادشاهی ایران قبل از اسلام بودن و یزدگرد سوم هم آخرین پادشاهش بود. دین رسمی ایران تو زمان ساسانیا دین زرتشت بود و اردشیر بابکان این دین رو وارد حکومت کرد و حکومت دینی به پا کرد. تا زمان انوشیروان ایران کشوری بسیار قدرتمند بود، اما با ورود موبدا و روحانیون به دستگاه حکومتی کشور کم کم رو به زوال رفت. کشور به طور غیر مستقیم به دست روحانی‌ها و موبدا افتاد و انقدر قدرت پیدا کردن که حتی پادشاه‌ها هم یارای مقابله با اونا نداشتن. مثلا موبدا باعث اعدام خسرو پرویز شدن و قباد رو به کفرگویی متهم کردن. در انتهای حکومت ساسانی به مردم ظلم و ستم خیلی زیادی میشد و مردم به دنبال آیین و روشی بودن تا از این ظلم و ستم رهایی پیدا بکنن. تو اون حال که پادشاه‌های ایران غرق تجملات بودن، خلفای عرب زندگی ساده‌ای داشتن. تو زمانی که پادشاه‌های ایران برای مردم غیر قابل دستیابی بودن، خلفای عرب توی مسجد میشستن و با مردم صحبت میکردن. اما این ساده زیستی خلفای عرب هم دوامی نداشت و روی کار اومدن بنی امیه و بنی عباس ظلم و ستم دوباره به مردم شروع شد. قبل از حمله اعراب به ایران در معرض ادیان دیگه هم بود. مثلا دین بودا در شرق و مسیحیت در غرب رو به رشد بود و توی ایران این دوتا دین طرفدارای پیدا کرده بود. آیین مانوی و مزدکی هم داخل ایران رو به رشد بود و طرفدارهایی پیدا کرده بود. در نتیجه روحانیون زرتشتی با همه ادیان دیگه در حال مبارزه بودن. موبدای زرتشتی مثل روحانیون بقیه ادیان نمیتونستن تحمل بکنن که عقایدی مخالف عقاید دین خودشون باشه. مثلا یکی از مواردی که با اون به شدت مخالفت میکردن مسئله وحدانیت یا یکتاپرستی بود. دین زرتشت دین دوگانه پرستی بود، یعنی منشأ نیکی و بدی رو از هم جدا میدونست. در نتیجه با همه ادیانی که یکتاپرست بودن به ویژه مسلمان‌ها به شدت برخورد میکرد. خفقان دینی تو دوره ساسانیا به حدی بود که برزوی طبیب پزشک نامدار ایرانی و گردآورنده کلیله و دمنه میگه که من نسبت به موبدا به شک افتادم و رفتم تا دین درست رو پیدا بکنم، اما سراغ هر دینی که رفتم عالمای اونو فاسد دیدم. در ادامه ما ادیانی که قبل از اسلام توی ایران بود رو براتون معرفی میکنیم. آیین مانوی مخلوطی از سه دین زرتشت، مسیحیت و بودا مانی توی سده سوم میلادی توی ایران ظهور کرد و ایده منجی رو از مسیحیت، ایده دوگانه پرستی رو از زرتشت و ایده تناسخ رو از بودا گرفت. این آیین تا سده دهم میلادی هم پابرجا بود و هر سه قوم مسیحی، مسلمان و زرتشتی با این دین مقابله می‌کردن و طرفدارای اون رو کافر می‌نامیدن. مانوی‌ها معتقد بودن انسان داره دو بعد نیک و بده و باید به بعد نیکش که همون نوره توجه نشون بده. میل به هنر، توجه به استعداد، برابری و برادری و دوستی هم نوع عبادت تلقی میشد. روحانیون مانوی که گزیدگان نام داشتن
نمیتونستن ازدواج کنن و همچنین نمیتونستن گوشت بخورن. اما عامه مردم که نیوشایا نام داشتن هم میتونستن گوشت بخورن، هم میتونستن یک بار ازدواج بکنن. آیین مانی به سمت هر قومی که میرفت شبیه اون باورهای اون قوم در میومد. واسه همین به سرعت توی ایران، اروپا، چین، هند، آسیای میانه و شمال آفریقا رشد پیدا کرد. در نهایت با دشمنی موبدای زرتشتی بهرام یکم ساسانی مانی رو توی دانشگاه جندی شاپور دار زد. مزدک فرقه اصلاح شده مانیه. مزدک خودش یه موبد زرتشتی بود که تو زمان پادشاه قباد از سال 488 تا 531 میلادی زندگی میکرد. مانی معتقده که ریشه همه بدی‌ها توی حسادت و خشم و طمع، واسه همین پیشنهادش برای از بین بردن این سه اشتراک اموال و زنان بود. اون میگفتش که اگر ما اموالمون و زنامون رو به اشتراک بذاریم دیگه کسی به مال و همسر کسی دیگه حسادت نمیکنه. البته اینو باید بگیم که ایده به اشتراک گذاری زنان توی کتاب‌های زرتشتی و مسیحی و اسلام اومده که میتونه خالی از غرض هم نباشه. مزدک معتقد بود که باید عدالت و مساوات بین همه مردم جهان باشه. واسه همین مزدک رو اولین کمونیست جهان دید. دین زرتشت مذهب رسمی ایرانی‌ها توی زمان ساسانی‌ها بود. این دین مبدأ خیر و شر رو از هم جدا میدونه. کار و کوشش رو ستایش میکنه و تنبلی رو نکوهش میکنه. تکلیف انسان رو مبارزه با پستی و دروغ میدونه. با قربانی کردن و شراب خوردن مخالفه و زهد و ریاضت هم توی این دین جایی نداره. دین زرتشت میگه که انسان میتونه تو کشاکش بین نیکی و بدی انتخاب کنه و کاملا معتقد به اختیاره. جبر و قضا و قدر تو دین زرتشت جایی نداره. توی این دین انسان مسئول کار خودشه و نمیتونه چیزی رو گردن قضا و قدر بندازه. دین زرتشت توسط اردشیر بابکان وارد حکومت شد. اردشیر بابکان دین و ملک رو برادر همدیگه میدونست. اما مثل هر دین دیگه که وقتی وارد سیاست میشه رو به فساد میره، دین زرتشت هم به همین سرنوشت دچار شد. روحانیون زرتشتی حکومت رو به دست گرفتن و آتشکده‌ها توی تمام کارهای مردم دخالت میکردن. هر پادشاهی که خلاف اونا میگفت مثل یزدگرد اول بزهکار و یا مثل قباد بیدین شمرده میشد. تو کتاب پهلوی مینوک خرد که تو اواخر ساسانی نوشته شده، عیب روحانیون و ریاکاری، آزمندی، فراموشی، تن‌پروری و بدگرایی دونسته. قومی هم توی ایران به اسم قدریه یا قطریه بود که این قوم اعتقادات خاصی داشتن. اونا اسلام رو پذیرفتن اما باورهای خودشون رو وارد این دین کرده بودن. مثلا اونا معتقد بودن که پادشاهی از طریق فر ایزدی از طرف خداوند اعطا میشه و از پدر به پسر منتقل میشه. واسه همین بین مسئله امامت علی ابن ابی طالب و اجماع بر سر خلیفه، امامت رو به اعتقادات خودشون نزدیک‌تر دیدن. اونا دوگانه پرست بودن، یعنی منشأ نیکی و بدی رو از هم جدا میدونستن. واسه همین جایگاه ابلیس رو تا حد خدا بالا بردن و قدرت خیلی زیادی بهش دادن و اهریمن و اهورامزدا تبدیل به ابلیس و الله شد. قصه ابراهیم و آتش نمرود هم یادآور زرتشت و آیین پاک بود و بهشت و جهنم هم یادآور دوزخ و چینوت توی آیین اونا بود. یکی از کشورهایی که توی دوره ساسانی‌ها تحت حکومت ایران بود کشور یمنه. شاید علت این که شیعیان معتقدن که توی دوره آخر از زمان یمنی‌ها به کمک ایرانی‌ها میان هم ریشه توی این ارتباط کهن داشت. یمن تو شاهنامه به اسم هاماوران آورده شده و یکی از مناطق خوش آب و هوای عربه. تو شاهنامه تو باب ازدواج کیکاووس و سودابه اومده که شاه هاماوران شورش میکنه و کیکاووس به هاماوران حمله میکنه و پادشاه اون شکست میخوره. پادشاه هاماوران دختری به نام سودابه داشته که کیکاووس شیفته اون میشه.
پادشاه هاماوران با اینکه مخالف بوده اما مجبور میشه که به این ازدواج تن بده و بعد از ازدواج کیکاووس و سودابه اونها رو توی بند میکنه. رستم از ایران با سپاه سنگین به سمت هاماوران میره، پادشاه هاماوران رو شکست میده و کیکاووس و سودابه رو آزاد میکنه. همونطور شد که یمن تحت حکومت ایران در اومد. همونطور که میدونیم رومی ها تو زمان ساسانیان مسیحی بودن و همچنین حبشه هم که توی شرق آفریقا قرار داشت اونها هم دین مسیحیت داشتن. حبشه تو شرق آفریقا و شامل کشورهای اتیوپی، سومالی، جیبوتی و اودیتره امروزیه که مرز آبی از طریق دریای سرخ با عربستان و یمن داشت. تجارت با هند برای روم خیلی مهم بود. در نتیجه اونا تمایل داشتن که یمن رو که تو مسیر این تجارت بود به دست بگیرن. حبشی توی متون فارسی به زنگیا معروفن. اونا به یمن حمله میکنن، یمن رو میگیرن و ظلم و ستم زیادی اونجا میکنن. و این حمله مصادف با پادشاهی قباد پسر فیروز توی ایران بود. زنگیا 72 سال به یمن حکومت کردن. ابرهه 20 سال حکومت کرد و توی صنعا کلیسایی ساخت که میخواست به جای کعبه اونو مرکز قرار بده و اعراب و مسیحی بکنه. اون به نجاشی نامه نوشت و ازش اجازه حمله به کعبه رو گرفت و به مکه حمله کرد و اون سالی که ابرهه به مکه حمله کرد رو سال آمولفیل میگن. قصد ابرهه فقط مذهب نبود، بلکه مذهب فقط یه بهونه بود برای اینکه به این منطقه حمله بکنه. حجاز هم مثل یمن سر راه کاروانهایی بود که از هند به سمت آفریقا میرفتن و دریای سرخ عبور میکردن. واسه همین روم تمایل داشت کل این مسیر رو دست خودش بگیره. میگن که زمان پادشاهی ابرهه شاهزاده یمنی به نام ذی‌یزن بوده که زن زیبایی به اسم ریحانه داشته. وقتی ابرهه از وجود این زن با خبر میشه اون رو به زور به عقد خودش در میاره. ذی‌یزن و ریحانه پسری به نام سیف داشتن که تو اون زمان 2 سالش بوده و ریحانه سیف رو با خودش به خونه ابرهه میبره. ذی‌یزن به ایران اومد و شرح حال خودش رو برای خسرو انوشیروان گفت و گفتش که اگر خسرو انوشیروان سپاهی بده تا به یمن حمله بکنه، یمن خراجگزار ایران میشه. انوشیروان ذی‌یزن رو توی دربار خودش پذیرفت اما به اون سپاهی نداد و این کار رو انقدر عقب انداخت تا ذی‌یزن مرد. همطور که گفته بودیم ریحانه با سیف به خونه ابرهه رفت. ریحانه از ابرهه 2 پسر به دنیا آورد و موقعی که ابرهه مرد برادر کوچیکتر از سیف پادشاهی رسید. اون موقع بود که سیف متوجه شد که ابرهه پدرش نیست و ریحانه ماجرا رو برای سیف تعریف کرد. سیف به ایران اومد و به خونخواهی پدرش به دربار انوشیروان رفت و از اون سپاه خواست و گفتش که تو به پدر من سپاه ندادی تا اون مرد و اگر به من سپاهی بدی من یمن رو خراجگزار تو میکنم. انوشیروان با بزرگای دربار مشورت کرد. توی زمان انوشیروان به کسایی که حکم اعدام داشتن مرگ ارزانی میگفتن. یکی از بزرگا پیشنهاد داد که مرگ ارزانیان رو به همراه یه دونه سردار به یمن بفرسته. اگر اونجا شکست خوردن که باکی نیست و اگه پیروز شدن هم یمن خراجگزار ایران میشه. و این شد که 8 تا کشتی با 800 نفر از مرگ ارزانیا به سرداری وهرز دیلمی یا ورهزین کامکار به سمت یمن حرکت کردن. وهرز دیلمی که از بزرگان ساسانی بود توی اون زمان 80 سال داشت و با 8 کشتی به سمت یمن رفت. 2 کشتی غرق شد و 6 کشتی به عدن رسید. موقعی که ایرانیا به یمن رسیدن، یمنیایی که از حکومت زنگیا خسته شده بودن به ایران پیوستن و وهرز دیلمی همه کشتی ها رو آتیش زد و گفتش که اولا که سپاه بدونه که چاره جز جنگ نداره، دوما که اگر ما شکست خوردیم چیزی دست زنگیا نیفته. ایرانی‌ها تو این جنگ پیروز شدن، زنگیا رو از یمن بیرون کردن. وهرز دیلمی به دستور انوشیروان برگشت و سیف تخت پادشاهی نشست. انوشیروان شرط کرده بود که مردهای ایرانی اونجا بتونن زن بگیرن اما هیچ دختر ایرانی به عقد مرد یمنی در نیاد و علت این توسعه فرهنگ ایرانی بود. سیف به دست یکی از خدمتکارای زنگی خودش کشته میشه و انوشیروان وهرز رو به همراه 4000 نفر به یمن میفرسته و دستور میده که هر حبشی از زن، کودک، پیر و جوان رو بکشن و این چنین میشه که یمن متحد ایران میشه.
ممنون که توی این ویدیو با ما همراه بودی. ممنون میشم که ما لایک و سابسکرایب کنین. توی ویدیوی بعدی ما درباره حمله اعراب به ایران و جنگ هایی که بین ایرانیان و اعراب صورت گرفت صحبت میکنیم. چی شد که ایران شکست خورد، چه جنگ هایی صورت گرفت، همچنین درباره نحوه پذیرش اسلام توی ایران و اینکه ایرانی‌ها چجوری اسلام رو با باورهای کهن خودشون تطبیق دادن صحبت میکنیم. خدا نگهدار شما.